به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که هر جا هستین سلامت و خوشحال باشید. توی این ویدیو میخوام در مورد خونه شما صحبت کنم. خیلیاتون در واقع درخواست داده بودین، حالا چه توی پیوی تلگرام چه به صورت کامنت توی این مدت. گفتم که حالا یه ویدیو در موردش برو کنم. ببینید، خونه شما، اول اینکه این تصویری که ازشون توی سینما ارائه شده یه جورایی درسته، یه جورایی هم اشتباهه. خب یعنی یه تصور اشتباهی رو ایجاد کردن و من ندیدم واقعا استاد مقرری در این زمینه بخواد صحبت بکنه. یعنی این ایراد اصلی و بزرگی که توی چهره که از اون معرفی شده رو برطرف بکنه و اونم اینه که ببینید، خوناشاما اینجوری نیست که مثلا اون خون، اون مایع براشون تغذیه‌ای داشته باشه یا مثلا براشون خاصیتی داشته باشه. نه. چرا خون رو میخورن؟ چون خوناشام مثلا موجودیه که به انرژی حیات موجودات دیگه وابسته است. خب و چرا خون حالا بیشتر تمایل داره؟ به خاطر اینکه توی خون بیشترین انرژی حیات هست. خب چرا مثلا ما کسایی که مثلا میخوان عقیقه بشن میگن مثلا گوسفند بکشید؟ چون اون خونی که ریخته میشه بیشترین انرژی رو تولید میکنه و اون انرژی رو حالا توی عقیقه، حالا سری موجودات نورانی میان برمیدارن و با اون یه سری کار انجام میدن. متوجه شدید؟ پس در اصل اینجوری نیست که دوستان مثلا این خون مثلا نمیدونم از آب و از فلان اینا تشکیل شده مثلا این اون بخوره. نه، اون انرژی رو دریافت میکنه و خون و شام تو لایه‌های پایینه. خب بعضیاشون تا لایه‌های نزدیک به بعد 4 هم میرن. خب یعنی یه جوری یه فرکانس موقت بلدن، یه فرکانس موقت برای خودشون ایجاد میکنن. خب به صورت سطحی، حتی یه مقداری در واقع به صورت سطحی فرکانسشون رو دارن بالا، اما عمق انرژیشون همچنان تاریکیه. خب یعنی بعضی دوستان میگن مثلا ما حالا اونایی که پیام میدن، اونایی که مدیوم هستن پیام میدن، بعضیشون میگن مثلا ما اینو توی روی گردمون دیدیم، از دور یه موجود دیدیم، یا یه لحظه چشم سوم باز شد یه چیزی دیدیم، احساس کردیم خوناشامه. یعنی حس درونمون به اون گفت خوناشامه. یا تو گروه فکنی ممکنه. خب ممکنه، ولی بیشتر چون خودت علاقه داشتی یه لحظه شاید چشم سوم یه برداشتی از یه لایه بکنه و بهت نشون بده و اینم تو گروه فکنی خیلی احتمالش کمه. حالا بهتون در مورد ویژگی هاشون هم میگم چرا اصلا خیلی کم دیده میشن، علتش چیه. ببینید، خوناشام اولا اینکه از دوران باستان ایجاد شد. خب و اصلا کار یه موجود نبود تشکیلش، کار مجموعی از موجودات تاریکی بود. حتی یه سری جنایی که تو درجه شیاطین بودن هم اخیر بودن توی تشکیلش. اینا اومدن در واقع در واقع جسم یک انسان مرده رو استفاده کردن، یا انسانی که تصویر شده بود، حالا نمیدونه با مرده بود، تصویر شده بود، چی شده، اینا از جسمش استفاده کردن که 100% دیگه اون انسان الان دیگه فوت کرده و جسم فقط استفاده شد، اون انسان دیگه نیست. متوجهید؟ جسم شاید استفاده شده باشه یا یه جورایی مثلا یکی از کالبدهاش استفاده شده باشه. خب و یه جورایی از یک انرژی و قدرت منفی مثل یه نفرینی یه همچین چیزی رو استفاده کردن و صرفا یک انرژی که تو درون موجود هست و موجود روحی نداره، زنده نیست. میدونی چی میگم؟ مثل یک جادوه اصطلاحا. و این موجود تشکیل شد و اولا که بخلاف این که حالا خیلی فکر میکنم مثلا خوناشام خیلی ترسناک، واقعا موجودات درس کنم که ضعیفی هستن توی کشف منابع انرژی. توجه؟ حالا بهتون توضیح میدم چیه. حالا یه سری ممکنه جبهه بگیرن بگن نه مثلا خوناشام خیلی قویه. قوی هم هست ولی ویژگی‌های دیگه داره. متوجه؟ قوی بودنش توی این نیست. ببینید، خوناشام با گرگینه، خب اینا معمولا با هم دیگه همکاری میکنن. خب گرگینه اون خوی وحشیگری و اون خوی شکار رو داره. خب ولی خوناشام مثل یه انرژی تاریک و پنهان کنارشه. یعنی میاد تغذیه میکنه ولی
در اصل شکار رو گرگینه انجام میده. حالا بعضی موقع میشه چون اینا جفتشون هم جنسشون تاریکیه، این با هم در میافتن، ولی تو اکثر مواقع اینا با هم دیگه همکاری میکنن. خب گرگینه است که در اصل اون منابع انرژی رو و توی دوران باستان خب اینا که وقتی که مثلا روی زمین بودن چیکار میکرد؟ گرگینه شکار میکرد. خب بعد خوناشا میومد مثلا حالا از اون تغذیه میکرد بیشتر. این هم بهتون بگم خوناشا گفتم منم بهتون دیگه نکته مهم شاید این ویدیو این بود که پس خوناشام صرف خون مد نظرش نیست، حتی خوناشام میتونه از انرژی ترس هم تغذیه کنه، از انرژی عرض کنم که مثلا احساسات منفی، از انرژی جنسی منفی یا امثال هم خلاصه استفاده بکنه. ولی بیشترین منبع انرژیش، بیشترین انرژی که باهاش تطابق داره با وجودش، با اون در واقع جادویی که در درونشه، انرژی حیاتیه که توی خون هست. بازم نه خود خون، انرژی حیاتیه که توی خون هست. متوجه شده؟ یه نکته هم در مورد شکل ظاهریشون بهتون بگم. ببینید شکل ظاهریشون یه مقدار متفیره. خب و حدود 3 تا شکل دارن. ببین توی لایه هایی که یه مقدار نزدیکه، نمیگم نزدیکه واقعا، یه مقداری شاید نزدیکتر باشه به لایه جهان انسانی که خب خیلی هم که برخوردهای کمی باشون داشتن، اینا مثلا تو اون لایه دیدنشون یا پوستشون سرد، یه حالت خیلی سرد خوش، چشماشون یه حالت انگار خالی. خب و حالا مثلا بعضی دندوناشون شاید یه ذره مثلا تیزتر باشه، یه همچین حالتهایی دارن و خیلی یه پوست انگار مرده. ببینید دوستان، این تصویری که از موجودات ماورایی توی سری فیلم‌های اصلی هالیوود خب نشون میدن، اینا رو فکر نکنید اینا مثلا همینجوری الکیه. خب فیلمسازای اصلیشون، فیلمسازای بزرگشون که پشتش مثلا کلی تحقیقات، کلی میفهمید دیگه، یه فیلم مثلا خیلی در موردش تبلیغات میشه، خیلی بودجه عظیمی خرج شده و چون اینا خیلی تبلیغات میکنن. من خیلی حالا دوست دارم در مورد این فیلم‌هاشون رو تحلیل کنم، ولی متاسفانه یوتیوب همشون سری کپی رایت میزنن. واقعا من شک ندارم که مدیومای خیلی قوی پشت خیلی از این فیلم‌های هالیوود هست و خیلی دوست دارم در موردش صحبت کنم، ولی متاسفانه چجوری میگم اون حالا شاید من امکاناتش خیلی ندارم یا یوتیوب هم خیلی مواقع محدودیت ایجاد میکنه، نمیذاره مثلا راحت یه فیلم چند ثانیه‌اش نشون بدی بعد تحلیلش بکنیم. فیلم‌های اصلیشون اون چهره‌ای که از خوناشام نشون میدن خیلی واقعا درست بود. یعنی در فیلم‌های اصلی که یا سریال‌های اصلی که در مورد خوناشام، نه هر چطور بگم زیاد درست کردم، ولی اونایی که اصلیه مشخصه پشتش تحقیقات هست، پشتش مثلا یه سری مدیوما هستن، اونا خیلی این تصویر که ارائه دادن واقعا درسته که چهره سرد و در واقع یه چشمای تقریبا مثل یه چهره مرده، بعضیشون یه مقدار دندون های این حالتی و چشمای خاص. حالا دیدید دیگه اون چهرهشون درست، اون چهره‌ای که نزدیکه، یعنی نمیگم بازم خیلی نزدیک و اشتباه نکنم، بعدا نیست سری ممکنه برام چیزی بکنه، نه نمیگم نزدیکه ها، یه مقدار نزدیکتره به لایه انسانی. اون دو تا لایه دیگه خب خیلی دورتر میشن به لایه جهان انسانی دیگه. به اکثرا هم کسایی که خوناشام دیدن تو اون لایه دیدن، اون ریختیه. تو لایه پایینتر وقتی که هست این شکل دومشه، همون سایه است. خب سایه است و تو اون لایه پایینترش در واقع از انرژی متنوع‌تر خیلی بهتر میتونه استفاده بکنه، حالت سایه مانندش. یه مدل دیگه هم هست که گفتم موقتا میاد تو لایه‌های بالاتر و حالا ممکنه حتی یه انرژی، یه ظاهره فرکانس خوب هم به خودش بگیره که ممکنه و ممکنه که حالا یه سری حتی بوله ظاهره در واقع قشنگشو بخورن. توی اون حالت یه حالت مه بین خاکستری و مشکی میشه. توجه این حالت پس 3 تا شکل داره خوناشام، اینجوری نیست که همیشه مثلا اون شکل باشه که توی در واقع سینما گفتم. این در مورد خوناشام بود. حالا انشالله توی ویدیو بعدی سعی میکنم در مورد گرگینه ها هم صحبت کنم، چون این دوتا با هم خیلی کانکتن و خوناشام با گرگینه کانکتن و
تو بعضی فیلمای خاص هالیوودی هست نشون میده این دوتا با هم دیگه همکاریشونو. خب من یکیشو شاید قبل از اینکه اصلا از این داستان خبر داشته باشم که دوران بچگی میدیدم، یادم نیست واقعا چجوری. حالا اگر دوستان کسی دیدم توی کامنت حتما بگم که حالا فیلمی که ارتباط این دوتا رو نشون داده باشه، اون فیلم خیلی درست، اون فیلم واقعا مدیومای قوی پشت سرش بودن. آره حالا ایشالا که مورد قبولتون واقع شده باشه. ببینید دوستان، شاید نظری که من در مورد قرآن شما داشتم با یه سری نظری که استادای دیگه حالا داشتن شاید متفاوت باشه و همشون هم تاج سر منن و حالا این نظر من بود. اگر موافق مخالفید احترامتون روی چشم من ممنون میشم که شما هم همینطوری برخورد بکنید. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون. حالا انشالله سعی میکنم در مورد موجوداتی که علاقه دارین در موردشون صحبت کنم، موجودات ماورای خاص. حالا میتونید بفرمایید تو کامنت ها در موردشون صحبت کنم تا جایی که اطلاع دارم یا میتونم به طریقی خلاصه اطلاعات ازشون در بیارم. فعلا خدا نگهدارتون.